با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما این هستش که آیا طرف احساسی شیطنت های رقیب رو میدونه و واکنشش چیه؟ واقعا در قلبش چی میگذره نسبت به این شیطنت هایی که رقیب داره، نسبت به این رفتار رقیب چه واکنشی داره، چه فکری داره، چه تصمیمی داره؟ با نماید خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنه. با نماید خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. ولی ببینیم که چه نگاهی داره، چه دیدگاهی داره، چه فکری داره، چه طرز فکری داره، چی فکر میکنه واقعا قلبا در خصوص رقیب. اعترافات قلبی این فرد چه میتونه باشه؟ ولی اولین کارتی که دادش در اینجا همونطور که ملاحظه میکنین اون انعکاس اشتباهات خودش رو حتی در رقیب میبینه. یعنی که انگار که او رو کارمای خودش میدونه و یک نفر که اومده انگار انتقام تمام دنیا رو ازش بگیره و همون چیزی که در خودش هست رو احساس میکنه از او داره انعکاسش رو حس میکنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه همونطور که ملاحظه میفرمایید این به شبنم ها رو میبینید قطره قطره وارد این آب میشن و احساس میکنه که باید رها کنه، احساس رها شدن، باید خودش رو رها کنه از شر این شرایط موجود، بتونه راحت بشه. چیزی که حس میکنه طرف احساسی بنابراین این هستش که باید این شرایط رو پشت سر بگذاره، باید رها کنه خودش رو و از این شرایط راحت کنه، این شرایط رو به حال خود بگذاره و خودش رو نجات بده از این شرایط. و بله، آکنتلار به معنای حالا چکه چکه کردن، انگار که و میگه که به رفتن، انگار همون حالتی که اون شبنمایی که میریزه تو آب رها شده میشه. از این طرف هم میگه که باید اجازه بده که رها بشه، واقعا باید خودش رو رها کنه. گیتمک به معنای رفتن هستش و تنها راه چارش احساس میکنه رفتن میتونه باشه. خیال کردن و خیال پردازی کردن یعنی که میشینه و با شما بودن رو تصور میکنه، لحظات خوشی که داشته رو تصور میکنه و حتی میدونه که جایی برای رفتن داره. این خیلی بهش امید میده. ولی خب وقتی به دنیای واقعی خودش برمیگرده، به اون حالا زندگی گذشتش یا حالا اون موقعی که با شما بوده و ارتباطش از زمانی که با رقیب شروع شده، چیا به سرش اومده و اینکه ذهنش بسیار بسیار درگیر هستش. یعنی رقیب شرایطی رو براش به وجود آورده که همیشه ذهنش درگیر بوده و اون آرامش، اون آسایش رو حس نکرده در کنار رقیب. چیزی که کائنات داره در اینجا بهش اشاره میکنه و به درون خود رفتن، اینکه حالا فکر میکنه که خواستش چی هستش از زندگی، چی لازم داره، چی نیاز داره، چی رو میخواد، چی رو نمیخواد. به این مسائل خیلی فکر میکنه. چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه، میگه یعنی طرف احساسی به این مسائل خیلی فکر میکنه و دوست داره که شادی کنه، دوست داره که حس و حال خوبی داشته باشه، اون رها شدگی رو داشته باشه، اون حس رها شدگی رو حس کنه، باز هم حس شادمانی رو. به خاطر اینکه چیزی که اینجا داره نشون میده مثل که رقیب اجازه این کار رو بهش نمیده.
حتی شادی کردن طرف احساسی برای رقیب میتونیم بگیم که اون حس کردنش خیلی میتونه رنجاور باشه. اینکه یک رابطه خوب داشتن، دوست بودن، صمیمی بودن، واقعا انگار طرف احساسی یه آرزوهایی داره از آرزوهاش صحبت میکنه و میگه که احساس میکنم که همش رقیب میخواد منو گناهکار جلوه بده و همش توی ذهنم عذاب وجدان داشته باشم، همش یا توی ذهنم بگردم ببینم من کجای کار اشتباه کردم و با پلیتیکا یعنی با سیاست میگه رقیب با من برخورد میکنه، با سیاست میگه رقیب با من رفتار میکنه، همش دنبال این هستم ببینم کجای کار اشتباه کردم و چه اشتباهی کردم، واقعا مشکلم چی هستش و اینکه مشکلمون اصلا از کجا شروع شده، سر چی هست مشکل ما، چرا همش دوست داره حاشیه پردازی کنه، چرا همش دوست داره زور بگه به من و یا اینکه منو کنترل کنه، چرا میخواد منو مجبور کنه که عاشقش باشم و طرف احساسی به این مسائل فکر میکنه. و ترومواهای کودکیم هم میگه به من به رقیب داره در واقع کمک میکنه، به جایی که به من کمک کنه میگه روبروی من هست و به رقیب کمک میکنه. ترومواهای کودکی یعنی که نقطه ضعف های من رو یاد گرفته و میتونه بدلش رو برای من بزنه و خودم هم حس میکنم به خاطر ترومواهای کودکیم هست، چیزایی که از گذشته دارم هستش که رقیب میتونه اینطوری با من بازی کنه و منو تحت کنترل خودش داشته باشه. با یه جمله میتونه منو آروم کنه، با یه جمله میتونه منو به هم بریزه. میگه انگار که چم و خم منو یاد گرفته و این خیلی برای من سخت هستش، چون من همیشه طوری هستم که اون میخواد، هیچ وقت اونجوری که خودم میخوام نیستم. سکوت، بله، اختلاف هایی که میگه بینمون هست، سکوتی که بینمون هستش یا اون خلایی که حس میکنم همیشه. و از طرف دیگه میگه همش گیرنده هستش این فرد، همش من باید انگار که روی این فرد سرمایه گذاری کنم، همش باید پرش کنم، همش باید بهش بها بدم، همش باید دهنده باشم توی رابطه، از نظر احساسی باشه، از نظر مالی باشه. احساس میکنم که همش اون کسی که ساپورت میکنه منم، ولی اون کسی که زور میگه اون هستش. یعنی که میگه اون سرویس واقعی رو من دارم میدم، اون هست که داره از این سرویس استفاده میکنه، ولی به جایی که اون دنبال من باشه من خودم رو یه موقع پیدا میکنم که واقعا دنبالش هستم، احساس میکنم. و با وجود این همه مشکل، این همه اشتباهی که اون داره، خودم هم نمیدونم دنبال چی هستم. و آهنگ، بله، میگه که خیلی خوب بلده که کجا چطور با من رفتار کنه، با من خودش رو هماهنگ کنه و دقیقا موقعی که من میبرم و میخوام رابطه رو ترک کنم این تاکتیکش تغییر میکنه، رفتارش تغییر میکنه با من و دقیقا همون موقع همونجا هستش که من احساس میکنم که انگار با یه آدم دیگه، با یه آدم جدید طرف هستم. و اینکه تنبلی کردن، میگه احساس میکنم برای اینکه برای این رابطه وقت نذاره، برای من وقت نذاره، حتی حاضر هستش که از انرژی منفی دو جادو استفاده کنه ولی دنبال من نیاد، از من خواهش نکنه، من درخواست نکنه یا عذرخواهی نکنه. در واقع رقیب رو به شکلی میشناسه که حتی رقیب خودش هم تصور نمیکنه که طرف احساسی اینقدر خوب شناخته باشدش و ولی خب این شناخت کافی نیستش تا وقتی که طرف احساسی فکر کنم به اون حد نسبت به اون اراده واقعیش دست پیدا نکنه و با اراده حرکت نکنه. ببخشید عزیز دلم، بله، میگه با وجود اینها، با اینکه میدونم که خب
میخواد بدون زحمت رابطه رو داشته باشه، بدون زحمت من رو داشته باشه و خیلی من رو کنترل میکنه و سعی میکنم یه جاهایی که فاصله بگیرم یه کارایی میکنه که من وجدانم در عذاب باشه یا حرفایی میزنه که من احساس میکنم واقعا این برای من یه کاری کرده، واقعا من اونجا میخوام احساس دین بکنم، انقدر منو بدهکار خودش نشون میده و با مسائل اخلاقی و با مسائل احساسی دست و پای من رو سعی میکنه ببنده و میگه میدونم که من اگر این رابطه رو ترک کنم انگار که از مادر تازه متولد شدم، اینقدر به آرامش میرسم و هر وقت هم که میخوام تصمیم بگیرم به این کار نمیدونم چرا تو این مسئله اینقدر کند پیش میره. مسئله دیگری که بهش داره اشاره میکنه، بله میگه من آدم بی فکری نیست، آدم احمقی نیستم، نبوغ خاصی دارم. میگه ولی در برابر این آدم نمیدونم چرا انقدر هنگ هستم، انقدر بسته هستم و در درونم میگه یک جنگی به پا هستش، در درونم هیچ چیزی وجود نداره که بخواد این فرد رو تایید کنه، اما خودم وقتی که میخوام یه حرکتی بکنم میبینم که واقعا توی اون شرایط سخت خودم رو نگه داشتم، تو اون شرایط سخت خودم رو قرار دادم و از اون شرایط خودم رو نتونستم خارج کنم و این مثلا خیلی ذهنم رو میگه درگیر میکنه، خیلی ناراحتم میکنه که چرا من نمیتونم این رابطه رو ترک کنم و تکلیفم رو با این رابطه یکسره کنم، چرا اجازه میدم با من بازی کنه. برای دلم اجازه بدید که من این دک رو بذارم این طرف. دکای جدیدمون هست، البته بنده از این دک اولین دکی که داشتم دقیقا همین دک بود، ولی خب خیلی قدیمی شده و این دک جدید هستش، یعنی اون دک واقعا خیلی قدیمی شده، اینجا هستش. بله جزو دکاییه که اغلب اوقات کنار دستم هستش، تو این کیسه گذاشتم و سالها هستش این دک رو دارم و مایکل دید گفت ماما لنگه همون دکت دوست داری داشته باشی یه نوشو که برای نژخانی ها استفاده کنی؟ گفتم بله. همونطور که ملاحظه میفرمایید دقیقا همین دک هستش، دقیقا همین کارت هست این کارت، ولی خب این دک رو من از ایران گرفتم، این دک رو مایکل توی ترکیه گرفته، بله یعنی از همین جا گرفته و دوست داشتم با این دک، خیلی دک پرقدرتی هست، خیلی دک جالبی هستش. بله بذارم تو کیسش خیلی قدیمی شده این دک، خیلی، چون این دک خیلی قدیمی هست واقعا، دک بسیار بسیار قدیمی هست، اولین دکی که داشتم هستش میتونم بگم دقیقا، یعنی دقیقا اولین دکی هستش که داشتم. بله بذارم سر جاش، این کنار دست من همیشه پر از دک ها هستش که یه موقع وسط انرژی خانی شاید لازم بشه، حالا از هر کدوم بتونم استفاده کنم. بله بنابراین طرف احساسی خودش هم گیر کرده، خودش هم میگه نمیدونم چرا واقعا گیر کردم تو این مسئله. امید که کائنات هر آنچه که پنهان هست همکنون و در همین لحظه بر شما عز دلم آشکار کنه. امید. ببینیم دیگه به چه مسائلی کائنات بخواد اشاره داشته باشه. بله سنگ گرانیت رو داره بهش اشاره میکنه.
ولی میگه که از نظر جنسی من اون رو رها کردم. میگه ازگور به معنای رها کردن، میگه رها کردم، ولش کردم و هیچ رابطه ای من با این فرد ندارم. ببینید ما نمیپرسیم، خودش داره اعتراف میکنه به این مسائل. مثلا ما نپرسیدیم مثلا رابطه جنسیش رو. دکای جدیدی هستش که بله مایکل برامون انتخاب کرده، ببینیم که تا چه حد این دک ها جواب میدن. ولی به نظر من که خیلی خوب، بسیار بسیار دک های قوی هستن، خیلی باهاشون ارتباط گرفتیم اگر اشتباه نکنم. میگه این قسمت احساس این رابطه رو من میبندم، یعنی بستم این قسمت رو. کد کیهانی 999 رو هم براش داره اشاره میکنه. و اینکه میگه که تا همیشه، تا برای همیشه، میگه از نظر جنسی رهاش کردم، تا همیشه من از نظر احساسی، قسمت احساسی رابطه بسته هستش. میگه و میگه برای همیشه. و میگه قلبم، بدنم و روحم همه، میگه که به شکل همراه با هم به سمت این فرد بسته هستش، به سمت رقیب. چون اصلا از بستم شروع کردش تو صحبتاش. و میگه که در حال حاضر میگه دارم ریشه های خودم رو پیدا میکنم، ریشه های اصلی خودم رو پیدا میکنم. یعنی چی؟ یعنی که به شما داره فکر کنه، به عشق واقعی داره فکر میکنه، به اینکه شما چقدر در حقش محبت کردید. اگر اون محبت ها رو ندید گرفته، اگر کوتاهی کرده، اون مسائل داره از ذهنش میگذره. و اینکه و میگه که تصمیم گرفتم به کسی بها بدم که به من بها میده، ارزش میده. ببینید، مرسی به خاطر این انرژی قشنگتون. چقدر زیبا این دکا جواب میدن. اگر نظرتون این هست بازم از این دکا انرژی خانی کنین. و خورشید رو داره بهش اشاره میکنه، همونطور که ملاحظه میفهمید. میگه یعنی از جایی که گرما میگیرم، از این به بعد سعی میکنم به اون سمت حرکت کنم. یعنی در واقع این فرد داره اعتراف میکنه، میگه که خوبیای تو رو نادیده گرفتم، از این به بعد سعی میکنم که به کسی که واقعا داره بهم ارزش میده ارزش بدم. او رو میخواد رها کنه چیزی که داره میگه و دنبال ریشه میگردم. بعد به این مسئله اشاره میکنه. خیلی زیبا جواب میده، خیلی خوشم اومد واقعا. بسیار قدرتمند داره جواب میده، جوابهای بسیار بسیار شهودی و زیبایی رو داره میگه. یعنی یه چیزهایی رو میگه اصلا با عقل انسان هم مرتبط هستش، جور در میاد، با منطق جور در میاد و با اون زندگی که این فرد داره و سوالهایی که شاید بارها بر بارها در ذهن شما برای شما نقش بسته بود، انگار داره جواب همه اونها رو به شما میده. بله. و میگه یک زخم کارمیک، انگار که خودش هم میدونه، میگه که یه زخمی که مال کارمای من هستش رو تا شیوروم همراه خودم انگار دارم میکشم و همراه خودم دارم و با خودم دارم این زخم کهنه، حالا این زخم رو، این اشتباه رو، کارمای اشتباه هم رو دارم همراه با خودم میکشم و میبرم. و یعنی که میخواد بگه مثل یک بار سنگین، یک بار اضافی روی دوشم قرار گرفته این رابطه با رقیب.
و بله میگه که منو سعی کرد با از راه به در کردن، منو سعی کرد با فریب به دست بیاره. خیلی جالب هستش که به این مسئله خیلی واضح داره اشاره میکنه. یعنی که منو گول زد اصلا. من تو فکر این رابطه نبودم. حالا اگرم به فکر یه رابطه کوچیک بوده یا اصلا به فکر رابطه نبوده، رقیب در شرایطی قرارش داده که با رقیب وارد رابطه بشه. یعنی انگار که یه رابطه ای که تصمیمی براش نداشته طرف احساسی. این کارت دقیقا داره به این مسئله اشاره میکنه. بله بله با کد کیهانی 111 داره میگه که میگه صدای قلب خودم رو دیگه دارم میشنوم، ندای قلب خودم رو دیگه دارم میشنوم، دیگه دارم میفهمم واقعا من چی میخوام تو این دنیا، دنبال چی هستم و خواسته من از این دنیا چیه. و کد کیهانی 222 رو داره بهش اشاره میکنه. میگه که از نظر احساسی دارم تعادلم رو پیدا میکنم. چقدر جالب اینا کدا همه پشت سر هم اومد. و کد 333 رو داره بهش اشاره میکنه. این عزیزانی که کدای کیهانی رو میخوایم بدونین میتونید یادداشت کنید. و میگه که اون کشش های احساسی توتکو یا خواسته های قلبی معنا میده. و میگه و آرزوهام، اون خواسته هام رو، امیالم رو میتونم دیگه مثلا اینکه چی میخوام، چه خواسته ای از این دنیا دارم رو دیگه میفهمم، حس میکنم خواسته هام رو. و کد کیهانی 444 رو داره بهش اشاره میکنه. بله میگه رابطم رو میخوام تعادل در رابطم به وجود بیارم. یعنی نمیخواد بذاره رابطه‌ای که با شما داره تموم بشه یا ناقص باقی بمونه. تکلیفش رو، تعادل در رابطه، تکلیفش با رابطه رو میخواد مشخص کنه، منتها ولی با تعادل. و میگه که انقدر قدرت دارم که بخوام رابطه احساسیم رو، زندگی احساسیم رو به یه جایی برسونم، صاحب لمه به معنای صاحب بشم بهش. یعنی که بتونم تعادل رو در اون به وجود بیارم. بله آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون در همین لحظه آشکار کنه. آمین. چقدر جالب. ببینید این همه بر خورد، بعد تو ادامه باز رفت رو کدهای کیهانی. خیلی دکه قوی هستش. دقیقا این همه بر خورد دوباره از 666 آغاز کردش. خیلی جالب هست برام که خیلی انگار که توی ارتباط خاصی هستید شما در این لحظه. و بله میگه که مسائل احساسیم رو، رابطه های احساسیم رو از اول میگه از نظرم میخوام بگذرونم. حالا در خصوص با شما داره صحبت میکنه. اینکه حالا تو اونجا میگه اون رابطه تموم شده، اینجوریه اونجوریه، خیلی صحبت کرد. حالا همش روی رابطه های دیگه، یعنی در واقع به سمت شما حرکت کردن رو داره در موردش صحبت میکنه. هم تو این کارت ها بود و هم تو این کارت بهش داره اشاره میکنه. و اینکه و میگه که در خصوص مسئله عشقم، عشق آشکیولوندا در راه عشق، میگه که دارم پیشرفت میکنم، دارم میفهمم، دارم درک میکنم که چه کار باید بکنم. بنابراین این فرد
یک وابستگی احساسی بسیار قوی نسبت به شما داره و میگه که برای یک موفقیت خوب، برای فراوانی ها در راه در راستای فراوانی و موفقیت هم میگه که راه هم رو احساس میکنم که دیگه پیدا کردم. 3 کارت دیگه این دک اگر به ما بده، میگه کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. 3 کارت ولی داد به ما 3 کارت، ولی این 3 کارت رو دیگه خدای کیهانی نداره و داره میگه که بله سنگ های صورتی داره اشاره میکنه، کوارتز اشاره میکنه و میگه که میگه دیگه به شرایطی رسیدم که واقعا دلم برای خودم میسوزه وقتی روبرو خودم قرار میگیرم. ولی روبرو شدم و میخواد با شما صحبت کنه، میگه میخوام روبرو بشم و صحبت کنم، صحبت های زیادی از کلا میگه یه حرفایی هست توی دلم هست که میخوام به تو بگم. ولی و میگه که دوست دارم باز هم یه کاری بکنم، حالا با جاذبه هم یه کاری بکنم تو رو باز هم مثل قبل دلت رو به دست بیارم. ولی آمی که کائنات هر آنچه که پنهان هست همکنون و در همین لحظه بر شما عزیز دلم آشکار کنه. آمین. ببینیم که با این دک چه مسائلی رو کائنات میخواد آشکار کنه. میخوام یه دونه یه دونه کارت بگیرم اگر ممکن باشه. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. بله بله به معنای دلسوزی هستش این کارت. میگه انگار که دلش سوخته، خیلی احساس میکنه شما رو اذیت کرده و دلش هم توی زندگی سوخته، یعنی اون کارمایی که در موردش صحبت میکرد و کرکو به معنای ترس های این فرد هستش و میگه ترس از دست دادن دارم در کنار تو. میگه من خیلی نشه به معنای حالا نشه بودن، حس خوب داشتن رو داره بهش اشاره میکنه. میگه خیلی حس خوبی داشتم اما الان خیلی خشمگین هستم، خیلی ناراحت هستم. حتی میگه به خاطر رفتارهایی که خودم داشتم هم ناراحتم، یعنی به خاطر اون رفتارهایی که با تو داشتم ناراحت هستم و خیلی دوست دارم با تو باشم. ببینید همونجا دیگه اون رقیب رو رها کرد و اصلا انگار با خوش حرفی دیگه نداره و به سمت شما داره صحبت میکنه، با شما داره صحبت میکنه طرف احساسی. ولی یه دونه یه دونه میخوایم اگر ممکنه کائنات به ما کارت بده. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو بر شما عزیز دلم آشکار کنه. آمین. و چقدر آرامش داره این کارت، این دک ها واقعا خیلی دک های پرقدرت و پر از آرامشی هستن. بله و میگه که انگار که یک امداد غیبی میخواد به وجود بیاد. کائنات میگه انگار این مزاحما رو، میگه که این پرنده هست که مگس خار هستش و مگس هم میدونید مزاحم هست. میگه انگار که مزاحم های زندگی شما رو میخواد کائنات از شما دور کنه و اینکه بله ویل رو هم که میدونید دیگه مظهر شانس هست. این فرد احساس میکنه که خیلیا رابطه شما رو خراب کردن یا نذاشتن رابطتون شکل بگیره خوب.
میگه که اون مزاحم ها رو میخوام بزنم کنار. میدونم بعضی ها مزاحم شدن و فیل شما رو شانس میدونه. میگه وقتی که تو زندگی من بودی، خب رابطمون خوب بود، خیلی من روی شانس بودم، احساس قدرت میکردم و بله. و اینکه همونطوری که ملاحظه میفرمایید گرگ رو میگه که آدم هایی که اذیت کردن، نذاشتن شانس من رو خراب کردن، قدرت من رو سعی کردن من بگیرن، با حالا اون ماسکی که به چهره داشتن، با اون نیت پلید و کثیفی که داشتن، خراب کردن رابطه ما رو. و پروانه شدن، بله، عاشق شدن، اون حس عاشق شدن رو خواستن در من بکشن، خراب کنن یه رابطه خیلی خوب رو، رابطه‌ای که خیلی خوب بوده از هر نظر رو خواستن خرابش کنن. و به خاطر همین زیبایی های رابطمون رو میگه برای من خراب کردن. و انگار که طرف رو مثلا دیدیم به چشمش مثل گرگ میاد، طرف به چشمش یه چیز زشت میاد و انگار شما رو این فرد دیگه واقعا نمیدیده. چیزی که داره در اینجا بهش اشاره میشه، اون زیبایی های شما، خاص بودن شما، حالا خانم باشی آقا باشی هیچ فرقی نمیکنه. بله. و میگه که پروانه شدن، با هم بودن، یک رابطه عاشقانه رو با هم داشتن تا برای همیشه، تا برای همیشه. و این میدونید دیگه علامت همیشه هستش و میگه تا برای همیشه این رابطه میخوام باقی بمونه. و özgürlük، آزاد شدن، میخوام از دست این فرد آزاد بشم و به سمت تو بیام. و آینه، میگه تو با من همیشه صادق بودی و صداقت تو رو دوست دارم. و چشم، میگه که رابطه ما چشم بخوردش، من میدونم اینو که رابطمون چشم خورد، یا همش زیر نظر بودن کسایی که همش رابطه ما رو زیر نظر میگرفتن و تو فکر این بودن که بخوان خرابش کنن. و از طرف دیگه چیزی که داره میگه، این طرف احساسی شما چشمش دنبال شما هست، شما رو تعقیب میکنه و شما شاید فکر میکنید که این فرد شما رو فراموش کرده، ولی اینطور نیست. این فرد شما رو زیر نظر داره. و چارو به معنای اشاره کردن و ببخشید خبر کردن، صدا کردن. و تو فکر این هستش که ببینید دستش رو دراز کرده، به دست آوردن یا نشانه‌ای رها کردن، یه نشانه هایی، به طور مثال بیاد استوری شما رو ببینه، به طور مثال بیاد لایک کنه، یا یه جایی میری این فرد رو ببینی، یا یه صحبت هایی بشه، یا با اطرافیان شما صحبت کنه. ببخشید عزیزم، در واقع داره کائنات به این اشاره میکنه که این فرد یه نشانه های این روزها از خودش به جا میذاره، اگر که فاصله بینتون هست، سردی بینتون هست و شما یک نشانه ای از این فرد، حالا چه باهاش زندگی میکنید چه دور هستید، یه نشانه هایی از این فرد دریافت میکنید. و عقاب رو داره بهش اشاره میکنه، اینکه خب این طرف احساسی با شما بودن رو میخواد، شما رو هدف خودش میدونه و به سمت شما حرکت کردن رو به وضوح داره بهش اشاره میکنه. بنابراین میخواد که با شما ارتباطش رو محکم کنه. و در اینجا داره به یک بانو اشاره میکنه. بله، به یک بانو اشاره میکنه، گربه رو داره بهش اشاره میکنه، یا آدم هایی که میگه بهشون خوبی کردیم و اونها باعث رنجش خاطر ما یا جدایی ما شدند هم اشاره میکنه. بنابراین بله. بله، میگه درخت خیال، درخت رویاها، درخت آرزوها. و اینکه
یک خانواده‌ای تشکیل دادن یا یک محیط امن و گرم رو در کنار هم داشتن رو میخواد. و شیفاجی به معنای شفا میگه که میخوام که به رابطمون شفا بدم و اتفاقهای خوب رو میخواد رقم بزنه. و در اینجا همطور که ملاحظه میفرمایید این شکلی که لنگر کشتی هست شانس هستش. و بله اینکه میخوام که اون مسئولیت رابطه رو به عهده بگیرم، میخوام که این رابطه رو درست کنم، چون به اریل بله داره به لنگر کشتی ببخشید داره اشاره میکنه، به معنای این هستش که شانس من تو هستی و میخوام که تو رو به دست بیارم و در کنار تو باشم. در اونجا هم باز به فیل هم اشاره میکرد، مظهر خوششانسی هستش. حالا هم میگه هر چقدر هم که آروم باشه یک رابطه بسیار زیبا و با یه شانس خیلی بزرگ هستش. و اینکه حالا به شما وقتی فکر میکنه انگار یک راه فرار برای خودش داره، این هستش که دل خوشش کرده حالا به اینکه از رابطه خارج بشه. دوست دارم عزیز دلم، چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن، در نور باشی و شب و روز بر شما عزیز دلم بخیر خوشی باشه. آمین.